قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. که خدای متعال به حضرت موسی فرمود اننی معکما اسمع و ارا. نترسید، واهمه نکنید، دچار اشتباه در محاسبه نشید، خدا با شماست. فرمود اننی معکما. 2 نفر انسان غیر مسلح در مقابل جمعیت عظیم نیروی فرعونی علی الظاهر هیچی نیستن، اما در باطن همه قدرت متعلق به اینهاست، چون قدرت متعلق به خداست و خدا میگه من با شمام، اننی معکما اسمع و ارا، میبینم، میشنوم، میدونم چه اتفاقی داره میفته. مسئله ما اینه، اونی که باور نداره نگاه کنه به این 40 سال. در این 40 سال دشمنان ما که مرکز قدرت مادی دنیا بودن با همه وجود آمدن در مقابل این انقلاب، این حرکت ایستادند و ضربه زدند و همه تلاششون رو به کار گرفتن. واقعا همه تلاششون رو، هر کاری میتونستن کردن. بعد از 40 سال اونها ضعیفتر از روز اولند، ما قویتر از روز اولیم. این نشان دهنده این است که اننی معکما، خدای متعال با ماست، اسمع و ارا. اما یک شرط داره، شما با خدا باشید. ان تنصروا الله ینصرکم و یثبت اقدامکم. این درس رو امام بزرگوار به ما داد، ما هم نمیفهمیدیم درست، ما هم اون روز درست عمق مسئله رو نمیفهمیدیم. اون بزرگوار خوب میفهمید، میگفت با خدا باشید و خودش با خدا بود.